کربوهیدرات ها چی هستند؟ چه انواعی دارن؟ آیا واقعا بد هستند؟ در آخر چه نقشی در بدن دارن؟ مصرف کنیم یا نکنیم بالاخره؟ همه اینا در این قسمت. درود به همگی. فرشید جلیلان هستم و اینجا کلاس 101 برای داشتن تنی سالم. در این قسمت میریم سراغ انواع و اقسام کربوهیدرات ها، اثرش روی بدن، خوب و بدش رو بهتون میگم، اینکه کامل حذف بکنید یا نکنید، من چی کار میکنم با کربوهیدرات ها و کلی موارد دیگه. اما قبلش چند نکته کوتاه. من در اینستاگرام هم هستم، اما توصیه میکنم کانال تلگرام رو دنبال بکنید، اونجا مطالب سالمتری پیدا میشه. لینک در توضیحات خواهد بود. و علاوه نکته بعد این که منابع همیشه در توضیحات گذاشته میشن، خودتون چک بکنید. نکته آخر، به کانال دوم من در یوتیوب هم سری بزنید، بیشتر از تجربیات خودم هست، توسعه فردی و روابط سالمتر. دوست داشتید اونجا اینجا سابسکرایب بکنید. در آخر هر جوری شد حمایت بکنید با کامنت و لایک و از اینجور کارا دیگه. همین، بریم سراغ موضوع اصلی. کربوهیدرات ها یا به انگلیسی کربوهیدرات یا به اختصار و در عامیانه کاربز یا از همه ساده‌تر کارب. اینا ترکیبات عالی هستند از 3 عنصر اصلی که کربن، هیدروژن و اکسیژن باشه. در واقع میتونید بهشون بگید منبع فوری انرژی برای بدن. این مواد غذایی یکی از 3 درشت مغذی اصلی هستند. کنار چربی و پروتئین میتونید بذارید. پروتئین رو منبع غذایی برای ساختن میدونیم. ساختن بافت‌ها، عضلات، هورمون‌ها یا رسما هر چیزی در بدن که قرار ساخته بشه. و از اون طرف کربوهیدرات‌ها و چربی منبع انرژی در بدن هستند. بد نیست بدونید که کربوهیدرات‌ها از زمانی که بشر کشاورزی رو شروع کرد خیلی جدی وارد سفره‌ها شدن. باستانشناسان میگن اولین منابع عمده کربوهیدرات گندم، برنج و ذرت بودن که حدود 10,000 سال پیش تو خاورمیانه، چین و آمریکای مرکزی کشت می‌شدن. از اون زمان تا امروز کربوهیدرات به علت فراوانی و همینطور ارزونی نقش اصلی توی رژیم غذایی بیشتر انسان‌ها داره. کارب رو میشه به 2 دسته کلی تقسیم کرد. کارب‌های ساده که شامل قندهای ساده مثل گلوکوز، فرکتوز، قندی که در میوه‌ها هست و لاکتوز، قندی که در شیر هست. زنجیره این کارب‌های ساده کوتاه هست و خیلی سریع هضم و جذب میشه. این دسته‌ای هست که عموماً گفته میشه خیر چندانی نداره یا سعی کنید زیاد مصرف نکنید، چرا که سریع قند خون رو بالا میبره. پرچمدار این دسته به عبارتی بدترینشون نون تست سفید هست یا نوشابه که بازم کارب به حساب میاد، یا قند ساده‌ای که خوشبختانه کم و کمتر داره میشه سر میز مردم. اما دسته دوم کارب پیچیده. این دسته زنجیره‌های بلندتری داره که مواد غذایی مثل نون کامل، برنج قهوه‌ای، جو 2 سر و سبزیجات نشاسته‌ای شامل حالش میشن. زنجیره کربوهیدرات اینجا بلندتر و پیچیده‌تره، یعنی اینکه در آخر زمان بیشتری میبره تا هضم و جذب بشه، که یعنی قند خون سریع بالا نمیره. برای جلوگیری از دیابت و بیماری‌های قلبی خیلی خیلی بهتره. این دسته پیچیده ها فیبر بیشتری هم دارن و در اصل اینطوری میتونید ساده و پیچیده، کارب ساده و پیچیده رو از هم دیگه جدا بکنید. نگاه کنید به فیبر محصول. هرچه فیبر بیشتر، کربوهیدرات پیچیده تر و در آخر اثرش روی قند خون کمتر و کمتر. بریم سراغ نقش و اثر کارب در بدن. همونطور که گفته شد، کارب یک منبع انرژی برای بدن هست و میشه گفت سریع‌ترین منبع انرژی هم هست. بعد از مصرف خب کربوهیدرات به گلوکوز تبدیل میشه که سلول‌های بدن مخصوصاً مغز خیلی حال میکنن باهاش. عضلات هم سریع میتونن ازش استفاده بکنن اگر که تو پرانتز حرکتی بکنید. اما اثر کارب روی بدن و مخصوصاً قند خون خیلی مهمه. مصرف هر نوعش مقداری کم یا خیلی زیاد میتونه قند خون رو بالا ببره. اینکه چقدر روی قند خون اثر بذاره به همون پیچیده و ساده بودنش برمیگرده و در آخر میزان فیبری که داره. اگر فست باشید هر نوع کربوهیدراتی رسما شما رو از فست خارج میکنه، این رو یادتون باشه.
گاهن واضحه که چه غذایی قند خون رو خیلی بالا میبره، اما اگر نبود بدونید که شاخص‌هایی هستن مثل شاخص گلایسیمی یا بار گلایسیمیک ایندکس و گلایسیمیک لود. استفاده کنید از این دوتا تراز که به ما نشون میده یک ماده غذایی چقدر روی قند خون شما اثر میذاره. هر چقدر این عددها بیشتر باشه احتمالاً اون کربوهیدرات ساده تر هست و در آخر قند خون رو با شدت بیشتری بالا میبره. نمونهش نون سفید یا نوشابه، کوکی و امثالش که قند خون رو سریع بالا میبره، باعث ترشح انسولین میشه، اونم به میزان زیاد و تهش دیابت، عدم تعادل هورمونی و کوچکترین دردسرتون اضافه وزن خواهد بود. اما مواد غذایی با شاخص پایین مثل جو دوسر، عدس، امثال اینها تأثیر ملایم تری روی قند خون دارن. تهش کارب هم خاصیت خودش رو داره، هم حذفش برای عموم مردم تقریبا غیر ممکن هست. اجرای ارزون ترین کالری ممکنه. پس سعی به حذفش نکنید، بلکه خوب و بدش رو تشخیص بدید با همین الگویی که بهتون گفتم. کربوهیدرات‌های ساده و مضر، برای مثال شکر، سفید، قهوه‌ای، بنفش، همش یه آشه با کاسه‌های متفاوت. نوشابه، با قند، بی قند، دلستر، هر چیز مشابهش در این دسته قرار میگیره. انواع اقسام شیرینی‌ها، کوکی‌ها، کیک، بیسکویت، هر چیزی که با آرد سفید رسما درست میشه. نون تست سفید، همینطور لواش و مخصوصاً بربری در این دسته قرار میگیرن. غالباً همه به یک اندازه مضر نیستن، کم و زیاد دارن، اما در آخر قند خون رو سریع بالا میبرن. آب میوه و اسموتی ها، چیپس و پفک، بستنی، شکلات، حتی شکلات های تلخ ضررش کمتر هست ولی بازم کارب ساده به حساب میاد. پاستای ساده هم باز همینه. یه نکته در مورد نونها بگم. قاعدتاً نون تست صنعتی سفید بدترین نونی هست که میتونید استفاده بکنید. کمی بعد از اون لواش و مخصوصاً بربری. جالبه که خیلی ها توصیه میکنن به مصرف بربری ولی این نکته رو نمیدونن. دفعه بعدی که میرید بربری بخرید دقت کنید که روی خمیر نون یه مایعی زده میشه. مایع غلیظی که بهش رومال میگن. این مایع هیچی نیست جز آب و آردی که زمان هم بهش داده نمیشه برای تخمیر. در اصل مثل شکر عمل میکنه. روی نون رو خوش رنگ میکنه. اگر بتونید این نون بربری رو بدون رومالش بخرید خیلی خشک نشه، اینم مهمه، کمی سالمتر میشه. خیلی دیگه خوشمزه نیست اما سالمتره. این تکنیک آرد خیلی جاها استفاده میشه. مثلا توی خورشت ها هم این استفاده میکنن، میزنن غلیظ میشه و این آرد سفید رو وقتی میخورید حسابی عشق میکنید. فکر میکنید که وای عجب خورشتی چقدر جا افتاده بود. نه، این کلک های رستورانیه. خلاصه این بدها که ادیتور عزیزم روی تصویر براتون حالا لیست میکنه ترجیحاً حذف بکنید یا به شدت کم بکنید. توی پرانتز تمام رژیم های عجیب غریب رو اگر کنار بذارید و همین ها رو حذف بکنید بهتون قول میدم همه جوره حالتون بهتر میشه. اما مواردی هم هستن که در دسته کارب‌های ساده قرار میگیرن ولی خیلی هم بد نیستن که گاهی هم میتونن خوب باشن. مثلا لبنیات هم جزء کربوهیدرات‌های ساده است یا میشه گفت تمام میوه ها، ولی مضر هم خیلی نیستن اگر درست انتخاب بکنید. برای لبنیات قسمت 85 رو ببینید. در مورد میوه ها هم اونایی که سرشار از فیبر هستن رو انتخاب بکنید. اونا میتونن خوب باشن. نمونهش گلابی. نکته بعدش هم این که در کل هرچه کالتر باشه میوه خب بهتره، چرا که وقتی کالتره انگار که کاربش پیچیده تره، انگار نه واقعا، و در آخر هرچقدر میرسه شیرین تر میشه و این کارب ساده تر میشه. حالا قسمت 27 و 31 رو ببینید. در مورد میوه ها خوب و بدش برای افراد دیابتی کاملا توضیح دادم. حتی اگر دیابتی هم نباشید بهتون کمک میکنه برای انتخاب بهتر که در آخر دیابتی نشید. کربوهیدرات های پیچیده، خب غلات کامل، نون سبوسدار، پاستای سبوسدار، برنج قهوه‌ای، قرمز، سیاه. قسمت 68 رو ببینید در مورد برنج. اونجا در مورد انواع برنج گفتم چه برنجی برای دیابتی ها خوبه.
یعنی کمترین اثر رو روی قند خون داره و حتی نوع پختش. آره. خوب بعدی تقریبا تمام سبزیجات، حبوبات، مغزها همگی کربوهیدرات‌های پیچیده‌ای هستن و اثر کمی روی قند خون میذارن. اینا رو هم لیست میکنم روی تصویر. جایگزین بکنید با کربوهیدرات‌های ساده. اینجوری کامروا میشوید به اصطلاح. به همین سادگی، به همین خوشمزگی واقعا. یه نکته، میتونید به صورت کاملا رایگان با لایک، کامنت و به اشتراک گذاری از تولید این محتوای رایگان حمایت کنید. پیشاپیش ممنونم. حالا ارتباط کارب و چاقی چیه؟ عموما جا افتاده که عامل اصلی چاقی همین کربوهیدرات ها. ولی خب غلطه. ما همیشه دنبال یه چیز و یه کس میگردیم که همه تقصیرها رو بندازیم گردنش و اینکه همه کارب ها رو بد بدونیم. راه حل ساده یه دیگه. همه دوست دارن بشنون یه راه حل ساده. اما این منابع غذایی برای سالهای سال سر سفره مردم بوده و عموما هم چاق نبودن. از زمانی همه چی خراب شد که کارب ساده وارد سفره مردم شد. کارب ساده ای که عموما هم فراوری شده بود، مثل کوکی ها، شیرینی، آرد سفید و غیره که لیست کردم. تمام این موارد با بالا رفتن شدید قند خون تعادل هورمونی شما رو به هم میزنن و با کمی هم بیشتر خوردن که قطعا میشه، میدونیم که خب این مواد غذایی اعتیاد آور هستن، نمیشه ازشون دست کشید. تهش من و شما چاق میشیم. اما 100 سال پیش که مردم نون سبوسدار میخوردن، سیب زمینی ساده دستکاری شده وجود نداشت و هرچی بود همون سنتی ها بود، خب چاق هم نمی شدن، دیابتی هم نمی گرفتن. پس برای کاهش وزن کافیه کارب ساده رو حذف بکنید و پیچیده رو هم به اندازه یا دوره‌ای کم مصرف بکنید. ببینید که چی میشه. میتونید مثلا رژیم کیتوژنیک رو هم امتحان بکنید. ببینید حال و مودتون چطور میشه. در این رژیم کارب کم و بیش حذف میشه. قسمت 67 رو ببینید، کاملا توضیح دادم. بعدش میفهمید که نبود کارب برای شما خوب هست یا نه. اگر دیدین که نه، تفاوت چندانی نداره براتون، یا اون رژیم براتون یک رژیم پایدار نیست که بتونید بلند مدت انجامش بدید، برگردید و همه چی بخورید. کارب هم بخورید و اما کارب های پیچیده رو مصرف بکنید و ساده ها رو بندازید دور. چند نکته کوتاه. مصرف فیبر که نوعی کربوهیدرات غیر قابل هضم هست، علاوه بر کمک به حرکت روده و جلوگیری از یبوست، نقش خیلی مهمی توی کاهش کلسترول خون و کنترل قند داره. فیبر محلول مثل اون چیزی که توی جو دوسر یا سیب سبز پیدا میشه، در کنترل قند خون خیلی موثره. نکته بعد، گفتم که کارب یه نوع سوخت هست. اینه که ورزشکارها قبل از مسابقه یا تمرین شدید مصرف کربوهیدرات رو افزایش میدن. بهش بارگیری کارب هم میگن. این کار باعث ذخیره بیشتر گلایکوژن توی عضلات و کبد میشه که این انرژی لازم رو برای فعالیت‌های سنگین فراهم میکنه. برای مسابقات ماراتون مخصوصا این کار خیلی رواج داره. به شدت هم کار ناسالمی هست، ولی خب کو گوش شنوا. اما اگر کارب یا چربی که سوخت هستن به اندازه کافی به بدن نرسه، بدن شروع میکنه از پروتئین یا بافت عضلات خودش برای سوخت استفاده میکنه که در نهایت عضلات خودتون رو از دست میدید. در اصل دونده ها برای جلوگیری از سوختن عضلات این بارگیری کارب رو انجام میدن که یه جور شمشیر دولبه میشه دیگه. فشار زیادی به کبد میاره، ولی در آخر مهمه که کالری لازم روزانه، اگر حالا ورزشکار نیستید، این کالری لازم روزانه رو از دو منبع سوخت چربی و کارب تأمین بکنید تا بدن سراغ عضله نره. نکته بعد و مهم، همزمان کارب و چربی زیادی مصرف نکنید. این بدترین کاریه که میشه کرد. دو نوع سوخت مختلف هستن که بدن نمیتونه همزمان هر دو رو مصرف کنه. از این سوخت به اون سوخت خیلی کار سختی هست. الان مثلا قند میسوزونید، خب نمیشه یهویی سری بپره سراغ چربی ها یا همزمان چربی ها رو هم بسوزونه. خب یادتون باشه اگر کارب زیادی میخورید، چربی رو، حتی چربی خوب رو، به حداقل برسونید.
اگر چربی زیادی مصرف میکنید، کارب رو، حتی کارب پیچیده و خوب رو به حداقل برسونید. سوای از هر دو که باید به میزان لازم مصرف بشه، پروتئین رو هم به میزان لازم در کنارش مصرف بکنید. قسمت 90 با جزئیات خیلی زیادی راجع به پروتئین صحبت کردم، توصیه میکنم حتما اون رو ببینید. اما من چی کار میکنم؟ حقیقتش گوشتخواری رو امتحان کردم، کیتو، گیاهخواری، در آخر دیدم هیچ کدوم از اینا که سفت و سخته برای من جالب نیست و رفتم سراغ یک رژیم کم کربوهیدرات. همه چی میخورم الا کربوهیدرات های ساده ها، فرآوری شده ها، هله هوله ها تماما حذف. نون و برنج هم خیلی کم. اگر هم هست با سبوس یا برنج قهوه‌ای. میوه یه دونه در روز، اولویت هم بر اساس فیبر، گلابی، سیب سبز ترش، موز کال. اما از اون ور سبزیجات به شدت بیشتر، هویج، گوجه، کاهو، کلم و غیره. لبنیات هم همینطور، بیشتر پنیر، کمتر شیر. کمی حبوبات که البته گفتم یک معیارم در انتخاب همه اینا فیبر هست و معیار بعدی هم نفع نکردن هست. هر چی باعث دلپیچه میشه رسما به شما نمیسازه. نخورید، خیال خودتون رو راحت کنید. بستنی هم که سالی نهایت یه بار، اونم بهترین بستنی دنیا، بستنی گاو میشه اهواز که رو دستش هیچ جا نیست. ایتالیایی‌ها که هیچی اصلا بلد نیستن بستنی درست کنن. ترکیب همه اینا با 14 ساعت فست که خیلی کار رو راحت میکنه، فشار روی بدن کم و کمتر میکنه. توصیه میکنم پلیلیست 0 تا 100 فستینگ رو ببینید، کاملا توضیح دادم. میتونید یک فستینگ 14 ساعته راحت برای خودتون درست بکنید که اثر خیلی زیادی روی تمام بدنتون میذاره. خلاصه کنم، کربوهیدرات ها رو یه غول بیشا خودم نبینید، ولی بی حساب کتاب هم مصرف نکنید. بهترین کار اینه که بیشتر سراغ کربوهیدرات های پیچیده برید. فیبر رو فراموش نکنید، در انتخاباتون یه جورایی اولویت قرارش بدید. مصرف کارب های ساده رو هم تا جای ممکن کمتر و کمتر کنید و در نهایت قطع کنید. قسمت های مرتبط رو هم ببینید، یادتون نره. مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. امیدوارم مفید بوده باشه. حتما نظراتتون رو کامنت بذارید. مثلا شما معمولا چه نوع کربوهیدرات های مصرف میکنید؟ خب لیست بکنید برای بقیه. بنویسید تا حالا رژیم کم کربوهیدرات گرفتید یا نه؟ چه تجربه ای داشتید توی این زمینه؟ دیگه همین. مثل همیشه تنتون سالم، دلتون شاد تا بعد. راستی این قسمت های مرتبط رو هم چک بکنید که روی تصویر میذارم. دیگه واقعا تا بعد.